تنم میافتد. شما جوونی 18 سالته، چه خبر خانم؟ اینقدر پیر شدی، سرتون رو بالا بگین یه ذره آب بخورین. چند وقتیست سرم روی تنم میافتد، دست من نیست که گاهی بدنم میافتد. خانم شما پیراهن گلدار داشتید؟ نه، نقش لاله به روی پیراهنم میافتد. فزه به علی نگو، دست من کار کند مطمئنم میافتد. من چگونه بپرم بالا، پرم سوخته است، به خدا بیشتر از تو جگرم سوخته است. بگم علی جان من ز تب کردن و بیمار شدم، خسته شدم. مریض یا خوب میشه. زن آمدن دیدن فاطمه، داشتن میرفتن بیرون، شنید زینب یکی به دیگری اشاره کرد، کارش تمامش. من ز تب کردن و بیمار شدم، خسته شدم، بر سر خادم سربار شدم، خسته شدم. خیلی درده، خوب دل بده. با تن سوخته تبدار شدن، خسته شدم. من از این دست به دیوار شدن، شانه از دست من افتاد، دل زینب سوخت، چشم من بر حسن افتاد، دل زینب